توی این سوال میگه که اگر یک مقطع دو جنسی داشته باشیم که مدول الاستیسیتش توی قسمت کشش ET باشه و توی قسمت فشار EC باشه، نشون بدید که شعاع انحنای این میله به این شکل به دست میاد: 1/ρ مساوی با M تقسیم بر ERI که ER از این رابطه به دست میاد. خب در اصل میخواد مقدار ER و I رو رابطهش رو پیدا بکنه. اگر ما مقطعی داشته باشیم به این شکل، یک مقطع ترکیبی از دو جنس، اگر بیایم و مشخص بکنیم بگیم که مثلا عرض این مقطع B باشه، ارتفاع مقطع رو مثلا این قسمت رو Y در نظر بگیریم و این قسمت رو در نظر بگیریم H منهای Y، به شرطی که طول کل این مقطع H باشه. پس H منهای Y هم قسمت بالا در نظر گرفتیم. حالا اگر قسمت کشش رو فرض کنیم این بالا باشه که ET و قسمت فشار رو فرض کنیم که ESC باشه، برای اینکه مقطع رو به هم تبدیلش بکنیم میتونیم نسبت سفتی این دوتا رو بسنجیم و قسمت کشش رو مثلا مبنا قرار بدیم و بگیم که N میشه نسبت ESC به ET. خب به این وسیله میتونیم بگیم که پس این سطح مقطع قسمت بالاش ET، قسمت پایین مثلا کش میاد به مقدار که ESC هست، پس قسمت پایین ابعادش میشه N در B، در صورتی که قسمت بالا همچنان این بعد B رو خواهد داشت. در اصل مقطع رو تبدیل کردیم همه رو به قسمت از جنس کششی یا جایی که مدول الاستیسیتش ET باشه. پس این پایین ESC می شود NET برابر با ESC. خب حالا برای اینکه بیایم شعاع انحنا رو حساب کنیم لازمه که اول مرکز سطح رو حساب کنیم و بعد مومنت اینرسی رو به دست بیاریم. خب اول برم مرکز سطح رو حساب کنم. برای حساب کردن مرکز سطح اگر یه همچین خطی باشه این وسط، قاعدتاً حاصل ضرب مساحت بالایی ضرب در فاصلش تا مرکز سطح با مساحت پایینی ضرب در فاصلش تا مرکز سطح بایستی برابر باشه. پس من میام از روی تساوی این سطوح محل مرکز سطح رو مشخص میکنم. برای سطح بالایی می نویسم که مساحتش یعنی B ضرب در ارتفاعش که هست H منهای Y، B ضرب در H منهای Y مساوی هست با قسمت پایین. قسمت پایین چقدر هست؟ قسمت پایین هست NB ضرب در B ضرب در H منهای Y ضرب در فاصلش هم تا مرکز سطح باید بکنیم ضرب در H منهای Y دوم. حالا برابر با سطح پایین NB ضرب در ارتفاعش رو در نظر گرفتیم Y ضرب در فاصلش تا مرکز سطح یعنی ضرب در Y دوم. اگر این Y باشه مرکز سطحش میشه فاصلش تا مرکز سطح کلی چیز میشه Y دوم. خب حالا میتونم این عبارت رو ساده کنم. از دو طرف این دوها ساده میشه، این B هم ساده میشه. چی باقی میمونه؟ سمت چپ میشه H منهای Y به توان 2، سمت راست هم میشه NY2 و میتونیم از طرفین جذر بگیریم. اگر جذر بگیریم میشه H منهای Y برابر با رادیکال NY و خب از این رابطه میتونیم مقدار Y رو به دست بیاریم. طرفین رو هر دو طرف رو ببرم یه طرف تساوی H منهای Y منهای رادیکال NY برابر با 0 و میتونم از Y هم فاکتور بگیرم H منهای با Y در 1 منهای رادیکال N مساویه با 0. میتونم مقدار Y رو دیگه میشه به دستش آورد. مقدار Y میشود H تقسیم بر 1 این هم به اضافه بایستی بذاریم 1 به اضافه رادیکال N 1 به اضافه رادیکال N، این مقدار Y.
خب مقدار y به دست اومد، h تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n. مقدار h منهای y رو هم به دست بیاریم چون بعداً کاریش داریم. h منهای y به چه شکلی به دست میاد؟ خب h منهای y رو مقدارش رو داشتیم h تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n. میتونیم 1 به اضافه رادیکال n رو مخرج مشترک قرار بدیم. صورت سوال میشه a، صورت کسر میشه h به اضافه با h رادیکال n منهای h. این h ها ساده میشه h رادیکال n تقسیم بر 1 به اضافه با رادیکال n. پس مقدار h منهای y رو به دست آوردیم، مقدار y رو هم به دست آوردیم. خب حالا بریم سراغ مومان اینرسی. مومان اینرسی. برای حساب کردن مومان اینرسی دو تا سطح مقطع داریم، یکی سطح مقطع بالایی، یکی مساحت پایینی که خب هر جفتش مستطیل هست. مومان اینرسی مستطیل حول یکی از لبه ها 1/3 BH3 بوده. خب برای مستطیل بالایی مومان اینرسی می شود 1/3، عرضش رو داشتیم B، ارتفاعش رو داشتیم y به توان 3، h منهای y به توان 3، ارتفاعش رو b ضرب در h منهای y به توان 3. برای پایینی به چه شکلی هست؟ میشه به اضافه 1/3، عرضش رو داریم nb، ارتفاعش رو داریم y به توان 3. y به توان 3. خب مقدار y و مقدار h منهای y رو میتونم از قسمت قبل که به دست آوردم توی این عبارت i جایگذاری بکنم. پس مقدار y و h منهای y رو جایگذاری میکنیم توی عبارت i. خب به چه شکلی میشه؟ میشه 1/3. بنویسم i میشود 1/3. i میشود 1/3 b. خب h منهای y رو مقدارش رو داریم این عبارت، میشه h منهای y این توان 3 اینجا، این بایستی بیرون پرانتز باشه به توان 3. خب مقدار y میشود 1/3 b در h منهای h رادیکال n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3 به اضافه 1/3 n b. به جای y هم داریم h تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3. خب میتونیم سادهش بکنیم این مقادیر رو ساده بکنیم. 1/3 این h به توان 3 میرسه توی هر دو عبارت، میتونیم فاکتور بگیریم بیاریم بیرون، پس میشه 1/3 b هم توی هر دوتا هست، 1/3 هم توی هر دوتا داریم، پس 1/3 BH3 رو فاکتور میگیرم، مابقی رو مینویسم. مابقی میشود 1/3 BH3 مابقی میشه رادیکال n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3 از قسمت اول میمونه به اضافه با n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3. خب میتونم بیام و این مقدار کسر اول رو هم به توان برسونم، پس میشه 1/3 BH3 در، خب می نویسم این عبارت رو به توان 3 میرسونم n رادیکال 3 تقسیم بر n رادیکال 3 تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3 به اضافه کسر دوم رو هم دارم n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 3. خب n رادیکال n اینجا n رادیکال n بایستی باشه. خب میتونم حالا بیام و مخرج مشترک بگیرم، پس مساوی میشه با 1/3 BH3 در مخرج مشترک بگیریم 1 به اضافه رادیکال n به توان 3 رو مخرج مشترک میگیرم، از اولی 1 n رادیکال n باقی مونده، از دومی هم n. مجدد میتونم از n توی صورت فاکتور بگیرم، 1/3 BH3 رو داریم، از n اگر فاکتور بگیرم میشود 1 به اضافه رادیکال n توی صورت
و مخرج میشه 1 به اضافه رادیکال n به توان 3. خب صورت و مخرج رو میتونم این 1 به اضافه رادیکال n رو ساده بکنم، پایین توانش 2 خواهد شد. پس I میشود I مومان اینرسی میشود 1/3 BH3 در n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 2. این میشه مومان اینرسی این سطح مقطع. حالا مومان اینرسی رو پیدا کردیم، میتونیم بریم این مومان اینرسی رو توی رابطه اصلی خودمون جایگذاری کنیم. رابطه اصلیمون این بوده 1 روی رو برابر با E تقسیم برابر با M تقسیم بر EI. چیزی که توی صورت سوال گفته که میخوایم همین رابطه باشه، فقط توی مخرج ER بایستی به این شکل باشه و آی همون آی یک مستطیل خواهد بود. پس من از این عبارت آی مستطیل رو داریم 1/12 BH3. آی مستطیل 1/12 BH3 است. من 1/12 BH3 رو از تو دل این رابطه در میارم که آی رو توی مخرج ایجاد کرده باشم و فقط ER باقی بمونه. پس من میام و این آیی که اینجا داریم رو به این شکل می نویسم، میگم آی برابر با 1/12 BH3 ضرب در، خب یه 4 لازمه بذاریم که با این 12 اگه ساده بشه 1/3 رو ایجاد کنه، ضرب در 4 n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 2. خب الان من آی رو توی مخرج ایجاد کردم، یعنی اگر آی رو بذارمش توی این عبارت 1/12 BH3 رو توی مخرج دارم. پس چی باقی میمونه؟ لازمه که الان این ER برابر بشه با چی؟ ER بایستی برابر بشه با ET کششیمون ضرب در باقی مونده ضرب در 4 تا n تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال n به توان 2. پس ER لازمه که همچین عبارتی بشه. حالا ER رو این بالا رابطهش رو گفته اثبات کنید که ER این عبارت می شود. خب به چه شکلی میشه اثباتش کرد؟ میتونیم بیایم بگیم که ER برابر با ET ضرب در 4 ضرب در، خب به جای n جایگذاری میکنم. n نسبت چی بود؟ n رو قبلا داشتیم n نسبت EC به ET بود، نسبت مدول های الاسیسته بود. پس من به جای n میذارم EC به ET. توی مخرج هم به همین ترتیب تقسیم بر 1 به اضافه رادیکال EC به ET به توان 2. خب ET ها از صورت و مخرج ساده میشن به این شکل. پس صورت چی میمونه؟ صورت میمونه 4 تا EC تقسیم بر مخرج هم میشود 1 به اضافه رادیکال EC تقسیم بر رادیکال ET. اینها رو به این شکل بنویسم به توان 2. خب حالا اگر بیام صورت و مخرج رو هر دوتاش رو توی یه دونه ET ضرب کنیم، یعنی بگیم صورت میشه 4 تا EC ضرب در ET تقسیم بر مخرج هم در یه دونه ET ضرب کنم، ET در 1 به اضافه رادیکال EC به رادیکال ET به توان 2 به رادیکال ET به توان 2. صورت و مخرج رو توی یه دونه ET ضرب کردم. حالا میتونم ET مخرج رو ببرم داخل این پرانتز. پس ادامه بدم. 4 تا ET توی صورت داریم. مخرج اگر ET رو بخوام ببرم داخل بایستی رادیکال ازش بگیرم. پس مخرج میشود رادیکال ET. وقتی ببرم داخل ضرب میشه توی اولی و توی دومی. رادیکال ET به اضافه قسمت دومش رادیکال ET از مخرج ساده میشه به اضافه رادیکال EC باقی میمونه. پس ET رو بردمش داخل پرانتز. پس صورت شد 4 تا EC مخرج شد رادیکال ET به اضافه EC. این مقدار ER خواهد بود که صورت سوال گفته ER رو مقدارش رو به دست بیارید. 4 تا EC تقسیم بر رادیکال ET به اضافه رادیکال EC به توان 2.